نمیگه سر لیچ که ها همون گردن تپه چون همین چیز مولی ما نیست مولی ما خیلی نیست من مسلمانم مسلمان هیچ وقت کافر نگفته چه کلوبا را محکم نمیکنین دیسکوتیکا را محکم نمیکنین هیچ بود دموکراتی این چیز مولی ها دموکراتی که باشه من چیکار بفورا میکنم چیکار بفورا میکنم خود من یوکمش خود حجاب میکنم حجاب ما چیکار داری آپاش ها سپارش روباریت بعد اما روباریت هم پیش من بیا من خودم خچ گپ میزنم تو مرا بیاره در کدام اساس حق داره که سطری مرا ایما بکشه قانونش نشونه تو مرا بیا آخه من قانون تاجیکستان چیکار دارم من نمیخوام که کلوب محکم شود چون محکم نمیشه قانون تاجیکستان چیکار در تاجیکستان زندگی کسی چیکار قانون اکا مرا کو اومده در قدی راه نگو من خودم مزام نیست من اونوش اشاره کردی که برا بو سطرش بکشه اونمو گنرال تا پنرال تا برا بگو که زن شب بگیره کونیلیچ کنه در مردم نشان بده تمام این معنای تجاوز حقوق شهروندان را داره. طول 27 سال است که ما مردم تاجیکستان تحمل داریم حکمرانی امام علی رحمانوف. اولین و بزرگترین و قویترین خطاگی ما مردم تاجیکستان انمی است. ما اجازه دادیم و تحمل کردیم که 27 سال یک دیکتاتور، یک ظالم بالای ما و شما حکم بکنه و سرچشمه تمام بدبختی های ما مردم تاجیکستان هم همی است. دویم مسئله، هیچ وقت یک باره مثل باران ظلم بالای مردم نمیباره. آسته آسته مثلا اینها چیکار کردند؟ روز تا روز قدم به قدم آمدن تا همینجا رسیدن. هر یک قانونا از قانونهای سبک آورده رسوندن تا جایی که امروز در ناموسهای ما و شما دست درازی میکنن. الکی سطر کردن، حجاب کردن بعد از گذشت 1350 سال یا که 1400 سال در همون زمان شورویش هم باید ما حساب بکنیم. زمان شوروی هم بی سطری و بی عفتی نبود در تاجیکستان. میتونیم بگیم که 1400 سال و زیاده از 1400 سال ما مردم تاجیکستان مسلمان هستیم و فرهنگی ما مردم تاجیکستان اینمی ریش ماندن مثلا سله بستن یا اینکه سطر حجاب پوشیدن در خانم‌ها است. این فرهنگی ما است. امروز اگر چنده که یا دعوا میکنن که لباس ملی ما نیست و این چیز هم حق ندارن. یک دولت دموکراتی حق نداره برای مردم بگه که شما مخصوص کدام لباس بپوشین. خوب میتونه که مثلا رکلام بکنه، پیشنهاد بکنه که اینمی لباس ملی است، اما حق نداره یگان کس که مردم مجبور بسازه که شما از فلان لباس دست بکشین فلان لباس بپوشین. در دولت‌های اروپایی مثلا خانم‌ها همون ته پوشکاشون قطعی میگردن، بعضا وقت کسی اونا رو چیزی نمیگه و ما مشاهده کردیم که ناراحت میشوند اکثریت. اما از بس که دولت چون دموکراتی است تحمل میکنن همین چیزا، میگن که او حقوقی او است، ما نمیتونیم که حقوقی او را پایمال بکنیم. و در همین دولت‌هایی که به نظر ما و شما دولت‌های کفر میتابند، همین دولت‌های اروپایی، دولت‌های دموکراتی اصلا، نه تنها اروپایی، دموکراتی واقعی، دخترای مسلمان با سطر حجاب میبینی به خدا قسم کسی پرواشو نداره. حتی فرنجی قطعی هم میبینی، نقاب قطعی میبینی که اصلا روش پوشیده است، کسی او را استاد نمیکنه از او چیز به مجبوری طلب بکنه. اینه را میگن دموکراتیا.
اما در تاجیکستان مجبور میشوند زنها. اینجا پایمال کردن حقوقی شهروندان از اول درجه و از جمله پایمال شدن حقوق زنان می شود. وقتی که مجبور می سازی که تو رومال تا از سرت بکش، او نمی خواهد، مایوس می شود، شرم می داره، ناراحت می شود، در اینجا پایمال کردن حقوق همو زن می شود. خوب، برای چی ما و شما میگذاریم این چیزا؟ 27 سال گذاشتیم، حکومت کرد، رفتیم چیزش نگفتیم، خاموش ایستادیم. هر انتخابات تقلب شد، رأی مردم تجاوز شد، بازم آمد به سر قدرت و دوام داد امام علی رحمانوف. خاموش ایستادیم. 27 سال ما و شما در مهاجرت مهنتی به سر میبریم، کار و فعالیت در بیرون از کشور میکنیم، خاموش، چیزی نمیگیم. خوب، برق سر ما قطع میکنن، خاموش میستیم. در یک بهترین حالت بعضا وقت فرزند به دنیا آمده است، برق خاموش می شود. بعضا وقت کتاب می خوانیم، برق خاموش می شود. بعضا وقت کینو تماشا می کنیم، برق خاموش می شود. بعضا وقت بالای سر پدر یا که فرزند یا که مادرمان یا که یک عزیزمان شیشتگی یاسین خوانده استیم که او در سکرات موت است، برق خاموش می شود. بازم خاموشیم، چیزی نگفتیم. قطع کردن برق یک چیزی عادی نیست. یک روشنی را از چشم ما و شما گرفتنشان است. یک گرمی را از خانه ما و شما میگیرند. خنک میخورند فرزندامون. بیماری هامون در خانه ها و در حتی بیمارخانه ها خنک میخورند، برق قطع میشود. خاموشیم. به هزار تهمت ها زندان میکنند، خاموشیم. حقوق هامون تجاوز میشن، خاموشیم. امروز دست درازی در ناموس ما و شما کردیستن، بازم خاموشیم. بیاین ما به خود یک سوال بگذاریم. این مردم، ما واقعا هستیم در همین دنیا یا اینکه نیستیم؟ ما انسان هستیم یا اینکه یگان لفتک هستیم؟ همین خیلی فیگور فقط قرار داریم. ما زبان داریم، از دهان ما یگان صدا بیرون میشه یا اینکه ما گول هستیم؟ یا اینکه ما غیرت و ناموس داریم یا اینکه بی ناموس هستیم؟ ما کیم ای مردم؟ 27 سال است، 27 سال است که تجاوز میشیم، 27 سال است که بی حقوق هستیم، 27 سال است که بی جای کار هستیم، 27 سال است که ما مردم تاجیکستان بی برق هستیم در عصر 21. دنیا را ببینید چقدر پیشرفت کرده است. اگر اینمی دور نمیریم، اینمی تلفن‌هایی که ما بین یکدیگر صحبت میکنیم، یکدیگر را میبینیم، همین تلفن‌ها را یک کم تر بشینیم، در دست بگیریم، نگاه بکنیم و فکر بکنیم. یک قسمش از پلاستماس است، یک قسمش از شیشه است، یک قسم دیگهش نمیدونم از کدام مواد شیمیایی است. ببینید که این برای ما و شما امکانیت میده که من در آلمان، تو در تاجیکستان، شما در روسیه، فلانی در فلان جا بین یکدیگر معاشرت میکنیم. و اینمی چیز مردم ساختگی هستند. یعنی ترقیات این عصر زمان است، پیشرفت مردم است، پیشرفت اینم مثل ما و شما انسان ها هستند. همی چیزا
زیاده از 70 سال می شود که یا اینکه بازم بیشتر از اون مردم از این دنیا علاقه بیرون برآمدگی هستند، به کیهان می روند، بالای مهتاب می روند، دیگر سیاره ها را کشف میکنند. اما از بس که در تاجیکستان فقط یک فکر است، فکری امام علی رحمانوف است و مجبور بالای مردم او را پیاده کردگی است، ما امروز جشن کدو میگیریم، عید کدو داریم ما امروز. و سبب اینمی همه بدبختی ها خاموشی های ما و شما است. ما مردم تاجیکستان هزارها بار من همین گپ در تمامی برآمدم میگم و بگذار 100,000 دیگر هم بشه بازم میگمش. در یک روز 3 بار طعام میخوریم، اونم با قاشق مثلا، در یک روز 3 بار قاشق در دهانمان پر میکنیم. ما این قاشق خودمون نمیسازیم، ما این قاشق میریم از چین میخریم. شما تصور بکنین در دوام حکومتداری رحمانوف تا این جانب اگر مردم تاجیکستان 9 میلیون باشند، زیاده از 100 میلیون قاشق خریدگی هستیم ما فقط از چین. فقط قاشق ما از چین زیاده از 100 میلیون خریدگی هستیم. هر یک کدومی امیره 10 سنت قیمت بگذار، حسابش بکن که 100 میلیون ضرب 10 سنت چقدر دلار می شود. رحمانوف در طول 27 سال حکومت داریش اقلاً نتوانست یک کارخانه بسازه که ما قاشق مثلا از دیگر دولت به تاجیکستان نیاریم. برای چی نتونست؟ برای که مزگی که رحمانوف داره و مزگی کهنه، همون مغزی او مغزی کهنه و اون نمیگذاره که یک مغزی نو سر قدرت بیاید، فکرهای نو باشه، اندیشه های نو باشه، او این چیزا رو نمیگذاره. و ما و شما برای او شانس میتیم، با خاموشیمون برای او شانس میتیم که حیات ما و شما را پر از بدبختی ها بسازه.